سلام خدمت همین دوستان بینندگان عزیز، امیدوارم که حال دلتون خوش باشه و هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشی. خب، هوای بسیار دلچسب و البته سردی هستش و زیاد نمیتونم بیرون بمونم و سخنرانی کنم. شاید این ماه که گذشت فشار و مشکلات بسیار زیادی روم بوده و انشالله به زودی این فشار و استرس و مشکلات تموم میشه. نمیخوام در موردشون صحبت کنم که دوباره تعدادی از بیننده جبهه بگیرن علیه من که داری بینندگان رو فریب میدی. نه، انشاءالله وقتی که مشکلات هم حل شد در موردشون صحبت میکنم و میگم چه مشکلاتی داشتم که به لطف خدا تونستم حلشون کنم. فکر کنم حالا من موبایلم در دسترس نیست، دادمش تعمیرگاه تا موبایلم رو تعمیر کنم، ولی دوست عزیزی حالا سوال پرسیده بود و گفته بود در مورد قوم لک، طایفه لک صحبت کنم. خب طایفه لک یکی از طایفه های بسیار بزرگ قوم لور هستند که در استانهای غربی مثل لرستان، مثل کردستان و اینا زندگی میکنن و ایلام. مردمان بسیار غیور، مهربان و با فرهنگی هستند که زبان اونها زبان لکه هستش. درسته که یکی از طایفه های قوم لور هستن، ولی بقیه طایفه های لور زبان اونها رو متوجه نمیشن، چون ترکیبی از لوری و کردی هستش. بعضیا معتقدن که طایفه لک یکی از طایفه های قوم کردها هستن، در حالی که واقعا این گونه نیست طبق منابع و تاریخچه‌ای که داره. به هر حال امیدوارم که جواب سوالتون رو گرفته باشین. چیزی رو که من الان میخواستم در موردش صحبت کنم اینه که متوجه شدم درآمد بسیاری از کانال ها افت کرده، افت بسیار چشمگیری. بذارین این ماشین رد بشه تا دوباره صحبت کنم. خب عبور و مرور ماشین ها زیاد شده بود، با خاطر همین نتونستم فیلم برداری کنم و به همین دلیل اومدم داخل ماشین خودم که ادامه صحبت هام رو انجام بدم. چیزی رو که میخواستم بهتون بگم افت چشمگیر بسیاری از کانال های داخل ایران هستش. یعنی کانال های فقط مربوط به کانال های اشاری نیست، کل کانال هایی که در ایران فعالیت میکنن، چه کانال های فارسی زبان و چه کانال هایی که واسه سایر بینندگان خارجی فعالیت میکنن، اکثر اونها با کاهش درآمد مواجه شدن و این هم یکی از تحریم هایی است که حالا علیه مردم ایران یا دولت ایران انجام شده. کار به این ندارم که تحریم ها درست بودن یا نه، فقط خواستم این موضوع رو بهتون بگم چون شاهد بودم. چند تا از ویدیوها رو دیدم که داخلشون زوری رفتار میکردن و حرف میزدن که بینندگان رو تحت تاثیر قرار بدن تا
براشون کمک مالی انجام بدن. وقتی دیدن که حالا یوتیوب درآمد آنچنانی سابق خود رو نداره، تصمیم گرفتن همچین شیوه تازه رو به کار بگیرن. این هشدار من به شما دوستان عزیز بود، از اون جهت که شما رو واقعا خیلی دوست دارم. نمیخوام که از احساسات شما بینندگان عزیز، دوستان عزیز و خانواده مجازی من سوء استفاده بشه. یک نکته هم بهتون بگم، قبلا هم گفتم بهتون که داخل ایران یوتیوب فیلتر شده، یعنی فیلتر هستش و ما از VPN ها یا فیلتر شکن ها استفاده میکنیم. VPN ها برنامه یا همون اپلیکیشن هایی هستش که میتونن IP یا مکان یک فرد، یک موبایل رو تغییر بده. مثلا من اکثرا از IP آلمان استفاده میکنم و شاید به زودی یوتیوب متوجه این قضیه بشه و درآمد کانال من واسه همیشه قطع بشه. راهکارهای بسیار زیادی واسه این مشکل هست، ولی راهکارهای موقتی و دائمی نیستن. بعضی از بینندگان من رو بین میشناسن که دارم واسه یه درآمد یوتیوب حالا فعالیت میکنم. در وهله اول حرف اونها درسته و هر کسی که در یوتیوب فعالیت میکنه هدف اصلیش کسب درآمد هست، ولی خودتون متوجه شدی من واقعا حاضر نیستم که احساسات شما رو جریحه دار کنم. با این چی قسم میخورم، با این چه 1000 تا مشکل دارم، حاضر نیستم شما دوستان عزیز رو ناراحت کنم و ناراحت ببینم. هر کسی جای من بود از این مشکلات فیلم نداری میشه. یعنی خب هر کسی طرز فکری داره. ما قبلا چه یک موضوع دیگه رو بهتون بگم، اینه که وقتی ما بچه بودیم، مدرسه بودیم و درس میخوندیم، نزدیک به 1 متر 1.5 متر برف میبارید و ما واقعا توی اون سرما، تو اون برف و بوران به مدرسه میرفتیم و معلمان میومدن. ولی در حال حاضر وقتی یک بارون میاد، نمه بارون میاد، مدارس رو تعطیل میکنن و این یک لطمه بسیار بزرگی به دانش آموزان هستش. دولت بارون رو بهونه کرده که اون انرژی، گاز، برق خودشون رو ذخیره نگه دارن، در حالی که واقعا همونطور که خودتون دیدین من با این همه خطر به اون به مدرسه خودم رفتم. توی این سال چندین روز به خاطر همین قضیه مدارس تعطیل شده و واقعا دانش آموزان من که الان کلاس اول هستن ضرر بسیار بزرگی خوردن. یادتون میاد چند تا داخل ویدیوی قبلی، چند تا از ویدیوی قبلی گفتم قیمت دلار به پول ایران چقدر میشه. اون موقع 130,000 تومان بود هر دلار آمریکایی و الان شده 140,000 تومان. وای به حال مردم ایران.
به خدا دلم میسوزه. تورم 50% حساب کردن و درآمد معلمان رو امسال میخوان 20% افزایش بدن. تخمین زدن که خط فقر 70 میلیون تومان هستش و ما نه تنها زیر خط فقر بلکه کف خط فقر هستیم، پایین ترین نقطه. اعتراضاتی الان در تهران صورت گرفته به خاطر همین تورمات و اعتراضات خشونت آمیزی نبود و من با همچین اعتراضاتی واقعا مشکل ندارم. اعتراضاتی که مبنی بر حق خواهی باشه من ازش حمایت خواهم کرد، نه تنها من بلکه همه مردم. ولی متاسفانه بعضی از افراد پشت پرده دنبال چیز دیگری هستن چی نمیخوام در موردشون صحبت کنم. بیشتر از این صحبت نمی کنم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی خوب، شاد، پیروز و پر از برکتی داشته باشید. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار. سلام خدمت همه دوستان بینندگان عزیز، امیدوارم که حال دلتون خوش باشه و هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشین. خب کماکان هنوز ماشین خودم خرابه و نمیتونم ازش استفاده کنم، به خاطر همین از یکی از دوستان تقاضا کردم ماشین رو در اختیارم بذاره تا باهاش برم مدرسه و برگردم و همونطور که میبینید برف در حال باریدن هستش و پشت ماشین جشن راهداری و ترافیکی داریم میریم. یخ زدم یخ. نمیدونستم که زادش یخ زدم، خاطر از راهداری جلوتر زدم ولی متاسفانه باز دوباره اومدم پشت راهداری. به نظرم برگردم خونه خیلی بهتره تا اینکه برم مدرسه. واقعا از این دو تا پیچ که جلورومه خیلی میترسم و باید با حداقل سرعت پایین برم و اینکه کمتر از ترمز استفاده کنم و با فرمان ماشین جلوی سرعت ماشین رو بگیرم. مامورین زحمتکش راهداری ولی خب واقعا نمیشه ترمز نزد. واقعا تو همچین هوایی یه قهوه واقعا میچسبه.
یه چیز جالبی واسه شما دوستان عزیز بگم اینه که چند تا خبرنگار از وزیر آموزش پرورش در مورد حقوق بسیار کم معلمان سوال پرسیدن و وزیر آموزش پرورش بسیار ناراحت شدن که چرا همچین سوالی رو از اون پرسیدن و دغدغه اصلی آموزش پرورش رو اقامه نماز در مدارس دونستن و اینکه حتی ساخت مدرسه هم اولویت خودشون نبود و قرار ندادن، چه برسه به افزایش حقوق معلمان. بعد معلمان باید همچین شرایطی رو طی کنن، با جان خودشون بازی کنن تا بتونن به مدارس و پیش کنن امروز مدرسه تعطیل باشه چون کسی داخل مدرسه نیست و در مدرسه هم قفل هستش، ولی خب بازم منتظر میمونیم. از اونجایی که موبایلم در دست هستم نیست و بازم موبایلم هم خراب شده و دسترسی به گروه های اطلاع رسانی ندارم، نمیدونم شاید مدارس با 1 ساعت تأخیر باز میشن. با این ماشین دوستمی که ازش قصد گرفتم و واقعا ازش هم میترسم. 10 دقیقه دیگه داخل ماشین میشینم، اگر دیدم کسی نیومد برمیگردم. شماره هیچ کدوم از معلم ها رو هم واقعا حفظ نیستم که بهشون زنگ بزنم. بله یه افطار. Yalla. Yalnız kadar. Bu ezan. İş. O bana bakar mısın mı? Sekin. Yalla. Sonra. İş. Yok, yok. Yok. Eyvah. Sen septi. Hala ve nima septi. Bu son. İş. Aquabina. Chama-me. Chama-me. Vou te chamar, Chaco. Oi. Ah, sabe? Somata tatil, né? Oğlu tatil değil, sabah tatil değil. Oy, o zaman imam medreseye رفتیم. یه مقدار چیزی medresene tatil میشه. میشه؟ نه. کسی یه نفر برخی داره که تعطیل. اوه. نه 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 نه. بتونی تو تو بیا حال و نخشه برقصه اول برقص بعد چه بدم ها بزن ماشاءالله بزن آه چی آلا شلوی دوار اونه بیشتر قبول کن یا بری با بیا بگینی آیا
ماشین خراب شده نگاه خرابه تایرش یه سال میشه منتاش اینو بیده چند بار بیده هم چند بار بیره هم یه سلایدر میشه سلام کنه آمازری نیما آره ستاره نیمانمون باشه شوخی چرا هرچی رو رفته البته شوخی هم نمیگم یه بایی سفتره بریا نیما سفتر خرش آره ستاره خوبی؟ سلامت دوست داری برم؟ ها؟ نه نه به دور یا نه به راست؟ یعنی برم؟ نه دگو نه برای اینجا تبیام چیز در بکست بگم دستش بایدی اصلا بیاشون؟ آه اشتما نیما میرم این من بوکس ها؟ بیاده دنیا قهرمان رو بی قهرمان زمان رو بی می‌نسی؟ هم میشه یه تجربه بکنم من مسابقات بشی دوباره من یوردی بود؟ سه شهر برو آه آه؟ نه؟ مدالی تینه ناتو؟ چرا؟ اگه هر چه بود چون من بعدی بریم چند بعدش نماز کنوسه حتی تینه بگی چهره ای مدرسه صبح دروده 2 سال دیگه یاوری یا باقی یا بینی آیو خب یا قلیفا چنگی حرفی آیو طاقت نپاره دولت نپایی نه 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 سویس تو تا ما باید از اول فرد رو بزنیم بزن میشانه نه لو خليت تقنونيش خلاص اقل شيء لا تكونيش تعملي ها اعطيني بواسم مو كان بواسم هو القيافة قومي لغة مال باشا ويلا على صاركم بقاش الناس فين بالاسا بالا سفر شو نشد سلام داري طيب ايه اسمه سلام داري ايمن ايمن دارم شو وبس لا ده سنة بحث عندي باطنة بكشة اه طيب ايه ده سكون ويجب
بابا ايه خلاص برا یا بزن بزن قشنگ یا بزن زیاد برم بزن زیدین خب بچه من میتونم نفهم خب خب یه اسبرم به دستاش یاده بود برداشت از اون برداشت نیمانی بیا تماس میخونی سیم یا برم این رقصی زیدی خون خب بزن تمیز بس بزن چه سپاس ستوری خب آه خب خب او بسه یه پول هم بس آهنگ دارم آهنگ داری؟ داری آهنگ؟ گوشه فام خراب و بیرون بگم گوشه فامی سر روز خراب و بیرون سستان روز نوشن کار دا بایی بخورم میوه اصلا نباید بخوری توی سیسی بچه سوایی شو اصلا نباید میوه بخوری ایما ماشاءالله تو بگو تو چه؟ باید همه چی بخوای ها ما همه چی همونجا با من همه چی بیز نباید بخوری نه یه چیزی تو چیزی میوه این شوهر بابا چه اون سازی که دوی نه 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 من نگه دوی جا اگه بابا خیلی یا سکنی گی نه یه بخیر بیا نیما بیا بیا سیب خیلی آینه سیب نخوره؟ نه نه پوست بشن اون سیب؟ نه تا اینو پوست بشن اون سیب دست بگیر نه ایتی نه با دست بگیر بیا کار باش تا سیب باش کامل چه؟ باش تویستی برو تا پاچش کنوسی پاچش کنوسی میخوام برو تا پاچش کنوسی بیشور بی فقط دست رو میبری